هم امیران، هم سوداگران، هم دارندگان، هم فیلسوفان، هم ادیبان و میماند الله. الملک صاحب تمام دولت‌های بزرگترین و ترقی کرده دنیا میباشد. الملک صاحب قواهای حربی است که با حرکتشان زمین را به جنبش می‌آورند. تمام مالکیت از الله است. تمام قرارها در دست الله است. اداره کنی در دست الله است و تمام آفرینش قرار دارند در زمین الله پر اقتدار. از کی میترسی؟ خفقات النور تجلى وشموس السعد أطلت. الله بزرگ و حاکم است الملک و نیست هیچ مالک غیر الله. همه در اختیار اوست و او در اختیار کسی نیست و تمام حاکمیت از الله پر اقتدار است. او شاهی همه شاهان است. او همه دیگر شاهان را با شاهیگریشان در روی زمین جایگیر کرده است و خود او آنها را صاحبی میکند در روی زمین. مالکیت از الله است. او صاحب آن چیزی است که تو صاحبی میکنی و صاحب آن چیزی است که تو صاحبی نمیکنی. تمام حاکمیت از الله است. حاکمیت تو ساخته قلبکی و موقتی است، لیک حاکمیت الله حقیقی، دائمی و ابدی است. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. ما هیچ حاکمیتی را پیدا کرده نمیتوانیم که الله به حاکم عطا کرده باشد و این حاکمیت تعلق نداشته باشد به الله یکتا و یگانه. او یگانه توانا است که همه به او تابع و او تابع کسی نیست. او یگانه پر اقتدار است که وقت بخواهد که کاری را انجام دادنی شود او آفریدگانش را به آن کار مجبور میسازد. او یگانه قاضی است که حسابات میپرسد ولی کسی از او حسابات نمیپرسد. فرمانروای روز جزا است. الله یگانه، الله تبارک و تعالی تمام قرآن را عاید بزرگی و ستایش خود فرود آورده است. والله درک نکرد قرآن را. آن کسی فکر کرد که قرآن این تنها مجموعه قانون هاست. حتی آیت هایی که عاید قانون ها گفته شده است در آن بزرگی و ستایش الله گفته می شود. تاریخ پیامبران خبر بزرگی الله یکتا و یگانه را بیان می کند. تاریخ شخصان بزرگ خبر آن را می دهد که تمام مالکیت تعلق دارد به الله یکتا و یگانه. الله دارا است و او به کسی نیاز ندارد. بیمار کسی است که او بیمار کرد. سالم کسی است که او سالم کرد. او بیماری را به سالمی تبدیل می دهد و سالمی را به بیماری تبدیل می دهد. کی بیماری را شفا می بخشد؟ کی گمراهان را هدایت می کند؟ کی چیزی عطا می کند به محروم یا به ستمگر؟ کی به پیش می آورد کسی را که بود در آخر؟ کی توانایی عطا می کند بعد تأخیر کردن؟ این را الله یکتا و یگانه بزرگ و توانا می کند. الله صاحب تمام حاکمیت است. ما نماز نمی خوانیم به اجازت او و ما به سجده می رویم تنها بعد آنه که او اجازت می دهد و حتی به مسجد می درویم تنها بعد آنه که الله به ما این را اجازت می دهد. الله اولین و بسرشوی است. پیش از او چیزی نبود. نخواد که ما فکر کنیم که کسی به غیر الله به ما کمک میکند. وقتی که الله از اول تنها بود او آخرین است و بعد او چیزی نمیماند. او از همه باشندگان زمین خلاص می شود و خود یکتا میماند. وفات میکند هم طبیبان، هم مهندسان، هم حاکمان، هم امیران، هم سوداگران، هم دارندگان، هم فیلسوفان، هم ادیبان و میماند الله. ما به کدام آفریده جلب شدیم با سبب که الله به او چیزی را آموزانید، لیکن ما فراموش کردیم کسی که او را آموزانید داننده پنهانی و آشکاراست. الم یعلموا ان الله یعلم سرهم و نجواهم و ان الله علام الغیوب. الم یعلم بأن الله یرا. تمام دانایی از الله است از اول تا به آخر و همه علمی که آفرینش دارد تنها با اجازت الله عطا شده است. لیکن ما خود پسندی کردیم وقتی الله ما را آموزانید. تکبری کردیم وقتی الله ما را آموزانید. فکر کردیم که این علم خود ماست و یا که این علم دولت‌های اروپایی است و یا علم دیگر دولت‌های بزرگ دنیا است. والله تمام علم و دانایی از الله است. او با بعضی بندگانش فرصت علم آموزی را می‌دهد تا اینکه آنها را بسنجد و در همه حالت همه ما به الله برمیگردیم. الملک صاحب همه یراق‌هایی است که با آن یراق‌ها ما را دشمنان به ترس و لرز می‌درارند. الملک صاحب تمام بمب‌های اتمی است. الملک صاحب تمام بمب‌های موشکی است.
الملك صاحب تمام دولت‌های بزرگترین و ترقی کرده دنیا میباشد. الملک صاحب قواهای حربی است که با حرکتشان زمین را به جنبش میآورند. الملک صاحب همان آسمان‌هایی است که از آن آسمان‌ها رعد و برق به وجود میآیند. الملک صاحب زمین است که در آن تنگ‌ها حرکت میکنند و اگر او میخواست زمین در زیر تنگ‌ها دو تقسیم میشد. الملک صاحب کوه‌ها است و اگر او میخواست این کوه‌ها با دشمنانش برمیخوردند در روی زمین. الملک صاحب تمام بحرها و اقیانوس‌ها است و اگر او میخواست این آب‌ها دشمنانش را غرق میکردند. الملک صاحب تمام آفرینش است، حتی صاحب آنهایی که انگشتانشان در قلنگ پولمیات است. اگر او میخواست انگشتان آنها را کلته میکرد. فاضربوا منهم كل بنان واضربوا منهم كل بنان واضربوا منهم كل بنان واضربوا منهم كل بنان. که کلته کرد انگشتان قریشی را وقتی که آنها خواستند بجنگند بر ضد صحابه های محمد. این الله است که صاحبی میکند جبرائیل را. او روان کرد جبرائیل را تا که کلته کند انگشتان کافران را. تمام مالکیت از الله است، تمام قرارها در دست الله است، اداره کنی در دست الله است و تمام آفرینش قرار دارند در زمین الله پر اقتدار. از کی میترسی؟ از کی هراس داری؟ به فکرت کسی به غیر الله کاری کرده میتواند؟ والله آنها هر کارو بعد اجازت الله میکنند. آنها به پیش میروند تنها بعد اجازت الله، به قفا میگردند تنها بعد اجازت الله. حتی یک وجب زمین را با اجازت الله صاحبی میکنند. با اجازت تو یا الله او صاحبی میکند آنها را. اگر او میخواست زمین در زیر آنها دو تقسیم میشد و از آنها ایزی هم نمیماند، مثل نمکی که در آب نصف میشود. ای آنهایی که مؤمنید، ای آنهایی که یکتا پرستید، توحید نه کتاب‌هایی است که پورا از خود میکنید، نه سخن‌هایی است که ثبت میکنید و نه خطبه‌هایی که در منبر میکنید. التوحيد فلواحد كن واحدا في واحد أعني طريق الحق والإيمان. فلواحد كن واحدا في واحد أعني طريق الحق والإيمان. فلواحد كن واحدا في واحد أعني طريق الحق والإيمان. توحید باید برآید از قلب که همه چیز میشود به خواست الله. کمک میکند تنها الله، زیان میرساند تنها الله، توانا میکند تنها الله، مدد میکند تنها الله، دارا میکند تنها الله، نادار میکند تنها الله، به قتل میرساند تنها الله، میکشد تنها الله، چیز میدهد تنها الله، هدایت میکند تنها الله و پیش میآورد تنها الله. آفریده های او این را کرده نمیتوانند، ضعیفند، طبیبان بیمار میشوند، مهندسان باشند خطا میکنند، لیک الله توانا و پر اقتدار آفریدگار کائنات، اداره کننده آسمان ها و زمین، او قدرتش را نشان داد. او آفتاب را به یک راه سر میدهد و آفتاب هیچ وقت در حرکت خود خطا نمیکند. او راه خود را عوض نمیکند. حتی از زمانی که آفریده شده است آسمان ها به امر او نگاه داشته میشوند و آنها هیچ وقت به زمین نمیافتند. او گفت به موسی: او موسی اگر من خواب روم این آسمان ها به زمین میافتند. کی محافظت میکند؟ الحفیظ الحافظ، محافظی که چیزی از او نمیتواند گذرد. الله با توست پس نترس از کسی غیر الله. الله با توست پس قلب تو به سوی دیگری نمی رود غیر الله. یا رسول الله، یا رسول الله. اگر نفری از آنها زیر پایش رو نگاه میکرد او ما رو میدید. گفت: او ابوبکر چی فکر داری آید دو نفره که الله سیومین آنهاست؟ چی فکر داری آید دو نفره که الله سیومین آنهاست؟ چی فکر دارید آید ما وقتی الله با ما است؟ شما چی فکر دارید آید ما وقتی الله با ما است؟ او ابوبکر لا تحزن إن الله معنا. این است توحید. توحید غم مخور چون که الله با ماست. قبلا همه را معین کرد با خیرتمندی خود. او خواست کاری را عملی کند و امر خود را به جا آورد و عملی شد عیناً کاری که او میخواست. به فکرت وقتی کافر غلبه کرد مسلمان را و او غالب شد گویا بدانستن الله، یا اینکه گویا فریب کرد الله را، یا اینکه گویا الله را خیانت کرد. يخادعون الله وهو خادعهم. او به آنها چیزی عطا کرده آنها را آزمایش میکند و میسنجد. کافر را میسنجد با چیزی خوبه و مؤمن را باشد با آن میسنجد که به فکر او این کار با اجازت الله شد یا اینکه نه. فعال لما يريد. بعد این آیت الله ما را دعوت میکند که ببینیم. الله دعوت میکند که ببینیم احوال پیش از ما زنده بوده ها را. هل اتاك حديث الجنود. الله فعال لما يريد. آیا دانستن میخواهید او محمد و امتانت؟ هل اتاك حديث الجنود. فرعون
وثمود. غالب بودند؟ بله. پرقوت بودند؟ بله. حاکمیت داشتند؟ بله. پس کجایند آنها؟ او محمد و امتانت. فعال لما يريد. تو به این قایل شدن میخواهی؟ هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود. کنی فرعون؟ النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. الله توانا و بزرگوار با ما میفهماند که آن قوه‌هایی که توانایند حاکمی و اداره میکنند آنها در زمانهای پیش هم موجود بودند. کی تازه کرد؟ کی گمشان کرد؟ کی نیست نابودشان کرد؟ بعد آنه که به آنها توانایی عطا کرد پرقوتشان کرد، حکمرانیشان را بالا کرد و صدای آنها را بلند کرد. الله آنها را گرفت. إن بطش ربك لشديد. ای آنهایی که مؤمنید، توحید حقانی آن است که وقتی در قلب تو کسی وجود ندارد غیر الله الواحد الاحد. اگر مریض شدی مراجعت کن به الله. اگر زوجت گبناگیر است مراجعت کن به الله. اگر فرزندت به تو خیانت کرد مراجعت کن به الله. اگر دردت زیاد شود مراجعت کن به الله. اگر مشکل شود یافتن رزق مراجعت کن به الله. اگر درها بسته شوند گشاده کن با امر الله. اگر دوستت از تو دور شود تو قریب شو به الله. الله کسی است که بحرش خراب میشوند بحرها. الله کسی است که بحرش افتاده میشوند کوهها. الله کسی است که بحرش سرنگون میشود آفتاب. الله کسی است که بحرش میافتند ستاره ها. الله کسی است که بحرش گشوده میشوند آسمان ها. الله کسی است که تمام عالم را اداره میکند از زمانی که آن را آفرید و همه این تنها در یک کف اوست. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. کی دارد این گونه قوت را؟ کی دارد این گونه قدرت را؟ کی دارد این گونه فرمان ها که هر زمان اجرا میشوند، رد کرده نمیشوند، بیکار کرده نمیشوند؟ مگر الله پر اقتدار با تو نیست؟ پس از کسی نترس غیر الله. هر زمانی که خواستی موفق و خوشبخت شوی خود را قریب کن با صاحب خوشبختی. کیست صاحب خوشبختی؟ حاضر تعطیل ها و رخصتی ها سر شد و ما دیدیم ایمان آدمان چگونه است. آدمان رو به سوی مجمع های سودا کردند، رو به سوی بازارها، رو به سوی مغازه ها، رو به سوی باغ های دلخوشی، رو به سوی سیاحت، همه در جستجوی خوشبختی. لیک خدای خوشبختی الله است. خدای خرسندی الله است. کسی که همه راحت و آرامی در دست اوست الله است. رو به سوی کسی مکن غیر او. اگر خواهی یگان عملهای دنیایی را انجام دهی پس آن را با امر الله انجام ده. به بازار نرو برای گناه کردن. به الله اطاعت کن در بازار. به الله اطاعت کن هنگام سیاحت. به الله اطاعت کن چون که خوشبختی پیوست است با اطاعتکاری به الله. ابن القیم میگوید تو را الله عبارت از دو چیز آفریده است، از روح و بدن. و راحت بدن این وقت میخوری اون چیزی که میروید در روی زمین و وقتی که میمیری و برمیگردی به زمین و گور کرده میشوی در زمین. ولیکن روح راحت او در دست الله است. ويسألونك عن الروح فقل الروح من امر ربي. اگر او باشد از امر الله نه اینکه از زمین، پس خوشبختی او در دست الله است و راحت او در دست الله است و آرامی او در دست الله است. والله خوشبختی و موفقیت پیوست است با اطاعتکاری به الله. خوشبختی در پول مال نیست. چقدر آدمان پولدار و نزد قاری قرآن می آیند تا که به آنها رقیه بخواند از بیماری های روحیشان. چقدر صاحبان وظیفه های بلند خسته شده وظیفهشان را پرت افتند. چقدر آدمان روشن فکر و دانشمندان بودند امروز کدام از آنها اگر یگان خویش و نزدیکش را بیند از درد خود فریاد میزند. او میگریزد از آدمان. او اکنون تنهایی را میپسندد، نمیخواهد با آدمان روبرو شود. و این بعد آنه که او میگفت من دوستان زیاد دارم. خوشبختی با الله است. خوشبختی از الله است. خوشبختی در دست الله است و الله امر کرد به تو تا که آن را تنها از او طلب کنی. من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة
طيبة. او آنها را خوشبخت میکند، با آنها عطا میکند آرامی را، راحت را، موفقیت را، خوشبختی را، غالبیت را. چون این آدم از ته دل میخندد، با قلبش تبسم میکند و از خدایش شاد میشود، لیکن با یک شرط ایمان آورد و عملهای صالح انجام دهد. و اگر هنگام تعطیلات ببینی که امتان خسیسانه جستجو دارند خوشبختی را در بازی، در سفرها، در سیاحت، در بازارها، در باغها، پس بدان که امتان تا حال خوابند، او باید از خواب بیدار شود و این گونه خواب رفتگان تنها بعد مرگ بیدار می شوند. تو نمیرسی به الله اگر عملهای موافق انجام ندهی. الله بزرگ و توانا میگوید والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. آنها می جنگند. جنگیدن این فداکاری است و فداکاری این گذاشتن دوست داشته بهر دوست داشته تر است. بگذار میل و شهوتت را بهر آفریدگارت فدا بکن، بهر آنه که قلبت پیوست شود با الله بزرگ و پر اقتدار و با تو عوض میکند. الله ایمان را، نورت را، دلت را هدایت میکند و براه میبرد که داخل جنتش میبرد. ما حتما آنها را براهایمان دلالت میکنیم. ای بنده های الله، عبادت کنید به الله با توحید حقیقی، نه اینکه با توحید کتابی و اصطلاحی، با توحیدی که میبراید از قلب. مراجعت کن تنها به خدایت. اگر در کجای تنها نشسته باشی بدان که خدا با توست. خواهش کن چیز تنها از الله و اگر برای به هدف رسیدن سببی را پیشه کنی بدان که این همگی تنها سبب است و آن هیچ نتیجه را کفالت نمیدهد. تمام نتیجه ها در دست الله بزرگ و پر اقتدار است و کسی که دارد چنین ایمان و دارد چنین توحید با او حتما فرود می آید کمک الله و عطا می شود غالبیت عیان. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. توکل میکنند و مثل صحابه ها الله برایشان خوش کنید بحرها را، برایشان افتانید کوهها را و برایشان خاموش گردانید آتش کافران را و قوه آنها را از تمام قوه‌ها بالا کرد. با سبب چنین توکل 300 نفر مغلوب کرد 1000 لشکری تا دندان مسلح بوده را. او الله به ما توانایی عطا بکن به واسطه محبتمان و به واسطه اطاعتکاریمان. قلبمان را به سوی خود روانه بکن و نگذار که ما به سوی قفا برگردیم. او الله قلبمان را پر بگردان از بزرگیت و از محبتت و از توکل به تو و از توبه هایمان. او شنونده دعا، صبر از طرف توست، کمک از طرف توست، هدایت از طرف توست، توانایی از طرف توست، تقواداری از طرف توست. پس به ما عطا بکن آنها را و ما را نسپار به خودمان و به آفریده هایت. او شنونده دعا، او الله به دعاهایمان جواب بگو و سلام و درود و برکات الله باد بر پیامبرمان محمد.